توبه کردم خدا. یه تو کی؟ خریمه کو؟ اکا اکا از اون آمد اکا چو کد؟ خریمه کو؟ بیره نکن اکا جان یا وقت من خار بودم یا وقت خار بودم خریگری بکدم خریگری چی؟ نگه خدا آدم کده اکا بیره نکن عرقا بوتون کش قدی بنوشیدم اکا بوتون کش قدی خریگری بکدم نمیخوردی؟ خار شدم اکا نگه شما آدم کده اکا از اون امان از اون پشت تازه بوده اکا پشت اکا همه سکا از اون امان اینا بنده دکا یکو خدمت شده که ما همیشه تریتوریا داریم رحمت ما دا جواب اکا رحمت هزار رحمت اکا دادر برا نظمونه اکا شما دا جواب دوای خای اکا نخه دیگه عرق نخو دادر نخه عرق دادر نخه دیگه عرق نخو توبه بیخرم اونو ای کرامش دایدن درمان خدا توبه کن خیلی مایلش این هم یه دولته که خرا ادام کردن خیلی کاری بزرگ های مایلش من میرم پگه خر میرم احمق ما ترا نگفته بودم که دیگه عرق ننوش شما شهروجو با حضور آواجا با اشتی تو شهروجو چه میکشی خدم کشم نه کشی مگر چه رو تا نه کشی ساندویچو کاشو بعد چی اما میگم که این قامو چخ میرم تا برادر اینجا ما کجای گرفته حال میخریم ده همه خیلی میخری ها اینجا در اومد اونجا بر اومد ای قنزا هم بسیار با مزه میتونه این میگم ولی چی باشه ولی چی باشه ولی اون چه خب بسخ ها شارون بگی اول برای شما بگیر چون شما میکنی نوش نه من دونه دارم جواب دادم بگیر اخی نصیب تو کنم نونش کنه شما اون گیشاگی مرده بکاش نمیشه این خود حیرون بگی خودت ای بچه ای بردا من ذاك ويا انا تيزك وين جبتهم نجمو شو اكل بردا وزوزي اما جنب حسور میگم اینه کی میگم خیرات کردی هم خیرات کنم گاب نیستی همه خیرات خیرات نکنی عجیب میخوری های محاسن که شما بیا اول مرحبا میگم کام دارک وای بداری خیلی مالش اول یا باید میگن شنی بسیار ضرر داره آدم داره نه من ضرر نمیکنم باید که مختار زگی بسیار خوردگی دارم همه کی شام جو ای جورو جو چای کاجی چای خنک کن چه بخیر رحمان
این شیرین بسیار خوبه نه این میگون چی باشه این کان داره شور انور جان میگم بگیریم سلات تاجیکی اوچم کدگی اینا با قند کورس نون اینا تمام چیزا می روی دستخوان هست بگی حسن جان لبای خیلی بیاوقات همین گذشت بسیار سیر کردم خیلی قند قنفی تو دونگی و پیچینه میچینه خیلی خوردم این قدر چیزا را خوردم رحمت گوش کنم سوال شما با حضور بشینه برای شما اوقات نمیبینم اوقاتی با مزه شهر اوقاتی گفتگی تو خیلی باشه یا مو پیش زکاس کدی اوقات بیارو بخریم مایلش خیلی باشه که آیا خود رو گردونه اون بالا حسن جان خب اون چیزا درگور است نیست حسن جان اوقات باشه خیلی اوقات با حضور شهرام جان کتی اکا چخچک وزی مال همسایه جان وای گرفت شو میشه گرفت همسایه جان نه گرفته زنگ جورا جان شما خودتون گیرین من خیلی گرفتم بیا بی چی نیست بگیرین بگی اسفندیار اوقات گفته گرفت دیگه نه اوقات هم نیست خیلی سیر کردم وای اسفندیار اوز ما بیو اسفندیار جان کار کنی ساخت اسفندیار جان اوه اسفندیار جان اسفندیار اما چه جوش دی انا ايه باشه بیا زیخش یا نه زی خانش نه فقط اوقات اینا مرحمت بگی خیلی بگی ام بگی پیش بین ما چوش میخلی بگیره یا چی ودوم از یکم میام جا بگی نه شما گرفتن گیره نه میگیره بگو خان روشن کنید نه گرفتم ما نه بگیره با حضور نه برای شما وردم بگیره چوش میخلی گیر تو چی خریده شما یا دقیقه بسن بگو هم نه خیلی خورم آدم خود کتا میشه نه خود لطه میشه من میگم خورم بسیار با مزه هم دانگی را بسیار خوردم حالا جا میکنم من شهرام میگم مزه انور نبوده یا تماما بخدا نه نه بگو بخوام نه اچ پرسیدای انور جان میگم وای با مزه هم یا اوقات انور جان میگم جان حضور اما اگه بسیار خوردم خود جا میشه توری جاش کردم امی کوسلسون میگم جوش بهشت دا بیشتم ده بیشتم انور جان شما با حضور شتنگه بازی هست دیم پرس میبیورم دیم پرس میبیورم حاضی دیم پرس سندالو هزار اما بیا تست بیا هم مالاده خب پرس بیا آنجا اگر اینا آقا مرحمت کنید اگه کاملا فهمیدم را نه من انور جان اینا میو کی وای میفهمونه کسی یک خورد تق میشود همسایه جان کم طرف مایده‌تر بوده منش هیچ نمیکنم اوش شود همین برای شما شما نباشه کی میکنه خیلی وقت خیلی برای بخیر تنجه بگی خیلی چی چوی خیلی میکنه آدم خیلی میشه خیلی وقت ورده ولی انور بارک همسایه جان سلامت باشی حضور احمد نمیه حیف میشه خیلی گوش بیرون باشه اینه بیچی گوش بگیشه من حیف میشه نه من گوش بیرون نفهمیدم برای چه حیف میشه هد اسفندیار جان در نام خدا من بمیرم خداوندا یا چرا نمیفهمم چرا خداوند 2 پوند دادم 2 پوند 2 دستکم دادم دست آرمانه من 2 چشم کشیدم دادم چشم انا کاسه چینی بری چشم چو بله اون نمیشید که 2 شکمو میداد چی برای دوستان جانی که این حال حضور ندارم نداشتم زکوسکا دیر کردیده اینا من نگفتم آخه اینا دیدی دمی جاوی چیکار فرق یه مردا من دوستم گپ میزنم تو میفهمی که همه دشمنی تا الان عرب دشمنی تا تو دوستی منی؟ بله این دشمنی من؟ بله الان همه دشمنی تایی نمیترسی تایی مردم باید دشمنش نترسن کسی که دشمنش میترسن
او خودش نامرد.